سلام بکس، حالتون چطوره؟ من 14K هم و امروز توی این ویدیو میخوام براتون یه آموزش بذارم، اونم این که چجوری ورک یا پرفیشن خودتون تو بازی ورلد اف وارکرافت لول اپ کنید و لولش رو بیارید بالا و فولش کنید تا بتونید باهاش متریال بهتری بسازید. پس حتما این ویدیو رو تا تمام همراه باشید. خب بچه ها، امروز میخوام آموزش لول اپ کردن ورک ها یا پرفیشن های توی بازی ورلد اف وارکرافت رو بهتون یاد بدم. باید بدونید که کلن دو دسته ورک هست، یه سری ورک ها هست مثل اسکینینگ، ماینینگ یا هربینگ که شما میرید اون ورک رو انجام میدید، یعنی میرید تو سطح مپ ماین میکنید یا اسکین میکنید یا هربالیسم جلب میکنید و خود به خود ورکتون آپگرید میشه. معمولا این ورک ها ورک های پرفیشن هایی هستن که متریال خام رو بهتون میدن. یه سری از پرفیشن ها ورک ها هستن که یه سری چیزا باش میسازید، یه سری متریال های دیگه که اون ورک ها قطعا راه لول اپ کردنش چجوری دیگه است. الان میخوام بهتون توضیح بدم. یکی از اون ورک ها مثل آلچمی و انجینیرینگ که الان من دارم، مثلا آلچمی رو میخوام بهتون نشون بدم. شما صفحه آلچمیتون رو باز میکنید، یه سری چیزا که میتونید بسازید اونجا واسه تون میاد، میتونید کرافت کنید با آلچمیتون. اونایی که رنگ نارنجی دارن، یعنی 100% اگه اونو بسازید لول اون آلچمیتون هم میاد بالا، لول اون ورکتون هم میاد بالا. باید توجه داشته باشید چیزایی که اولش میتونید بسازید خیلی چیزای به درد بخوری نیستن، ولی در کل باید شما باید اولش یه چیزا رو بسازید تا ورکتون لول اپ شه، بعد چیزای مثلا متریالای خوبو بسازید و بذارید تو اکشن هاوس. الان برای مثال این شادو کور اویلی که اینجا میبینید، اینو اگه من بسازم رنگش هم نارنجیه، 100% آلچیم از لول 11 لولش میاد بالاتر. حالا واسه ساختن این شادو کور اویل چی میخواد؟ یه رون میخواد، یه دو تا دیسپلوس بلوسوم میخواد، چیزی توی مایا. اینا رو میرید از اکشن هاست میخرید، یا اینکه میتونید خودتون برید اینا رو فارم کنید. مثلا اگه شما هربالیسم داشته باشید، خودتون میتونید بیشتر متریال آلچمی رو از تو خود هربالیسم در بیارید. ولی در کل من فرض رو برای میگم که شما ورک دیگر نه، مثلا فقط میخواید یه ورک آپ کنید، خیلی هزینه بر نمیاد. شاید مثلا فول کردن یه ورک بین 10 تا 15 کی، نهایتا 20 کی هزینه داشته باشه. ولی یه سری ورک ها هستن که خب خیلی گرونتره، مثل تیلورینگ، ولی اکثرا زیاد هزینه نداره. الان هم برای مثلا همین الان آلچمی، الان من میخوام این شادو کور اویل رو بسازم، چیزایی که نیاز داره رو میخرم. یکیش دست بلومه، اینم تو اکشن هاوس سرچش میکنم ازش میخرم، 20 تا از این میخرم. خب بدم از این رو باید بخریم، رون ایناش 10 تا هم از این میخرم. نور از تو میل باکس هم بر میدارم، بعد بیام توی ورکم باز میکنم. اون چیزی که میخواستم بسازم شادو کور اویل که رنگش هم نارنجی، یعنی اگه اینو بسازم 100% ورکم لیول اپ میشه. کریت رو میزنم، همونطور که میبینید متریال اولیش رو بهش دادم، خودش داره یکی یکی میسازه. هر یه دونه هم که میسازه لول آلچیمی من بیشتر میشه، کنید شد 14 15 16. توجه داشته باشید به یه لولی که میرسید، الان مثلا من آلچیمیم شد لول 21، خب یه سری چیزا برام خاکستری میشه، یعنی ساختن این چیزی که خاکستری دیگه اصلا بهم لول اپ نمیده تو آلچمی. یه سری چیزا زرده، یعنی سوسو 50-50 که بهتون لول اپ بده. یه سری چیزا هم نارنجی که 100% بهتون لول اپ میده. خب حالا اینو در نظر داشته باشید که به یه جایی شما میرسید که دیگه اون چیزایی که نارنجی یا زرده تموم میشه، بعد برید دوباره پیش کسی که ازش آلچمی گرفتید یه سری چیزای جدیدو ترن کنید. مثلا الان من دوباره میام پیش کسی که ازش آلچمی گرفتم، الان که لول 15 شدم دو تا چیز جدید داره واسم که میتونم ترین کنم. همینجوری که لولتون میره بالا، بعد بیاید دوباره پیش کسی که ازش ورکو گرفتید چیزا جدید ازش ترین کنید. منم تو کمین دوباره فهمیدم داش ترین کردم. خیلی هم گولد زیادی نمیخواد، نقره میخواد، اصلا گولد نمیخواد. دوباره که کیو بزنم میبینید یه چیزای جدید اضافه شده به که 100% نارنجی. اگه ترینشون کنم، اگه کرافتشون کنم، ورکم لول اپ میشه. به همین صورت شما ورکتون لول اپ کنید دیگه. این راه سنتی شده دارم بهتون میگم. اکشن هاوس رو باز میکنی، ورکتمو بغل باز میکنی، میبینی چه متریال هایی میخواد، یکی یکی میخری لول اپ میکنی. خیلی گولد زیادی نمیخواد لول اپ کردن ورک ها، نگران گولدش نباید باشید. ولی بعد در نظر داشته باشید که ورک ها مکمل همدیگه اند. تو انتخاب ورک هایی که واسه خودتون میگیرید بعد دقت کنید،
برای مثال همونطور که گفتم مثلا آلکمی با هربالیسم مچه، شما میرید متریال اولیه‌اش که اکثرا هربه رو خودتون فارم می‌کنید، یه مقداریش هم از اکشن هاوس می‌خرید و بعد متریال آلکمی رو می‌سازید. بقیه ورک‌ها هم مثل انجینیرینگ و بقیه ورک‌هایی هم که میشه باش متریال ساخت به همین صورت، یعنی شما باید صفحه ورکتون رو باز کنید، چیزی که میتونید کرافت کنید و برید کرافت کنید. شاید حتی اون چیزایی که اول کرافت میکنید اصلا به دردتون نخوره و به درد هیچ کسی هم نخوره، ولی شما باید کرافت کنید که مثلا اون لول پرفشنالتون بیاد بالا. امیدوارم از این ویدیو لذت برده باشید. اگه خوشتون اومد میتونید سابسکرایب کنید، اگه دوست داشتید میتونید لایک کنید و هر سوالی هم داشتید تو کامنت ها بپرسید. مثل همیشه به همه سوالا جواب میدم. فعلا خداحافظ.